امروز میخوام به 10 تا نکته بگم که کیفیت خوابتو ببری بالا. همونطوری که میدونی برای داشتن یه سیستم عصبی نرمال، برای اینکه انرژی داشته باشی در طی روز، شاداب باشی، مود خوبی داشته باشی، خوش اخلاق باشی، کارهای روزانه تو درست حسابی انجام بدی، لازم خواب کافی و با کیفیت داشته باشی. حالا کافی بودنشو که شاید رعایت کنی، ولی برای با کیفیت شدنش لازم یه سری نکاتی رو رعایت کنی. پس تا ادامه این ویدیو همراه من باش تا کامل این نکات رو بهت بگم. اولین اصل: به مقداری بخواب که لازمش داری، نه بیشتر از اون حد بخواب نه کمتر از اون حد که بی‌حوصله یا کسل نباشی. دومین اصل: فقط وقتی برو تخت خوابت که واقعا میخوای بخوابی و از انجام دادن کار روزانت مثل درس خوندن، لش کردن، با گوشی ور رفتن و کارهای دیگه لطفا توی تخت خوابت استفاده نکن. سومین است: سعی کن عصرا نخوابی مگه اینکه باعث بشه کیفیت خوابت توی شب بالاتر بره. چهارمین است: نظم و بیار به خوابت، یعنی هر روز سر یه تایم مشخصی بخواب و توی یه تایم مشخصی بیدار شو. حتی اگه اون روز تعطیله سعی کن این نظم ساعت خوابت رو داشته باشی، چون ریتم درونی بدنت یا همون سیرکاردین باید عادت کنه به اینکه یه تایمایی همیشه بیدار باشه، یه تایمایی خواب باشه. پنجمین اصل: مواجهه با نور خورشید. سعی کن یه تایمی رو حتما طی روز با نور خورشید تماس داشته باشی، این خودش باعث میشه ریتم سیرکاردین بدن تنظیم بشه. شیشمیش: یه فعالیت فیزیکی سنگین 6 ساعت قبل خواب خیلی کمک میکنه که کیفیت خوابت بره بالاتر. پس اگه باشگاه میری، ورزش میکنی یا اگه کار سنگینی رو در طی روز انجام میدی، سعی کن 6 ساعت قبل خوابت باشه که کیفیت خواب شبتو ببره بالا. هفتمین اصل: الکل، سیگار، کافئین ممنوع. این ترکیبات باعث میشن خواب دچار اختلال بشه. هشتمین اصل: سعی کن شب یه شام سبک بخوری و با معده پر و سنگین اقدام به خواب نکن، چون باعث میشه موقع خواب اذیت بشی و کیفیت خوابت افت پیدا کنه. نهمین اصل: توی محیط تاریک و بی سر صدا بخواب، این خودش خیلی رو کیفیت خوابت تاثیر میذاره. و اما دهمی و مهمترین اصل: اگه داری هی این پهلو اون پهلو میشی و خوابت نمیبره، زور نزن برای خوابیدن، محیط خوابت رو عوض کن، شاید یه جای دیگه راحت خوابت برد. ما کلی ویدیوی دیگه راجع به خواب و اختلالات خواب توی چنلمون گذاشتیم که توی پلیلیست خواب براتون قرار دادیم. اگه دوست داشتی حتما اونا رو هم نگاه کن و لایک سابسکرایب فراموشت نشه. اون زنگوله رو هم بزن که از آخرین ویدیومون با خبر بشی. اگه سوالی هم داشتی تو کامنت ها ازمون بپرس.